مسئله 13. توی این مسئله میگه یک تیر داریم به وزن 500 کیلوگرم و میبینیم که این دوتا نیرو و گشتاور هم داره بهش وارد میشه. میگه عکس العمل تکیهگاه ها رو حساب کنید. عکس العمل این تکیهگاه او رو حساب کنید. خب تکیهگاه گیردار هست، پس من اینجا یک نیرو در جهت وای خواهم داشت، اسمشو میذارم آر وای. یک نیرو در جهت ایکس، اسمشو میذارم آر ایکس و یک گشتاور هم به صورت ام اینجا مجهول میذارم. این سه تا مجهول رو میخواد که حساب کنیم. اما چون گفته وزن این تیر 500 کیلوگرم هست، میتونیم به عنوان نقطه مرکز روی نقطه گرانیگاهش یا مرکز جرمش وزن این تیر رو قرار بدیم. این تیر طولش 4.8 هست، 1.2 و 1.8 و 1.8 میشه 4.8 تقسیم بر 2 میشه 2.4. پس تقریبا وسط تیر که فاصله 2.4 هست، ما اینجا یه دونه وزن داریم، یه نیرو داریم رو به پایین که مقدارش هست 500 ضرب در 9.8. مقدارش رو حساب کنم، 500 ضرب در 9.8 میشود 4900. پس اینجا یک نیروی 4.9 کیلو نیوتنی هم اینجا خواهیم داشت. خب حالا بریم سراغ تجزیه تحلیل. این نیروی 3 کیلو نیوتنی رو هم تجزیهش بکنم به مؤلفه های افقی و عمودی. مؤلفه عمودیش میشه 3 تا کوسینوس 30 درجه که مقدارش رو میتونم حساب کنم. 3 ضرب در کوسینوس 30 میشه 2.6. مؤلفه افقیش هم میشه 3 تا سینوس 30 درجه، چون سینوس 30 درجه نیم هست، پس مؤلفه افقیش میشه 1.5. خب حالا معادلات تعادل رو می‌نویسم. اولین معادله تعادل سیگما اف ایکس برابر با 0. خب در جهت ایکس چی داریم؟ ما یه دونه آر ایکس به سمت راست داریم، آر ایکس به سمت راست، یه 1.5 به سمت چپ داریم. پس آر ایکس برابر با 1.5، این 1.5 کیلو نیوتن. این اولین عکس العمل تکیهگاه. معادلات بعدی که می‌نویسم سیگما اف وای برابر با 0. در جهت وای چی داریم؟ خب یه آر وای به سمت بالا داریم، می‌نویسم آر وای. یه 1.4 به سمت بالا داریم به اضافه 1.4، منهای 4.9 به سمت پایین داریم و یه 2.6 هم به سمت پایین، پس منهای 2.6 برابر با 0. خب میتونیم عکس العمل تکیهگاه رو در جهت وای به این شکل حساب کنیم. میشه 1.4 منهای 4.9 منهای 2.6 میشه 6.1 که میره اون طرف مثبت میشه دیگه، میشه مثبت 6.1 کیلو نیوتن یا 6100 نیوتن. این هم عکس العمل در جهت وای. برای به دست آوردن گشتاور هم بایستی حول یک نقطه گشتاور بگیریم. مثلا من حول نقطه او گشتاور میگیرم، مینویسم سیگما ام حول او مساویه با 0. علامت مثبت رو ساعتگرد میگیرم، علامت پاد ساعتگرد رو منفی. خب اگر حول نقطه او گشتاور بگیریم، آر ایکس و آر وای حذف میشن چون از تکیهگاه میگذرن. مقدار ام رو داریم اینجا به صورت پاد، به صورت ساعتگرد هست، پس یه ام داریم. دیگه چی؟ یه 1.4 داریم که ضرب در بازوش ضرب در 1.2 به صورت پاد ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنه. پس مینویسم منهای 1.4 ضرب در بازوش هم 1.2 هست. دیگه یک 4.9 داریم که به صورت ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنه، پس به اضافه 4.9 ضرب در بازوش هم 2 متر دیگه، وسط تیر بود. دیگه یک گشتاور متمرکز پاد ساعتگردم اینجا داریم، منهای 15 گشتاور بردار آزاده به راحتی منتقل میشه، پس منهای 15 رو هم اضافه کردم. این نیروی 1.5 کیلو نیوتنی از این نقطه گشتاور ما میگذره، پس به ما گشتاور نمیده، ولی این نیروی عمودی گشتاور میده. گشتاورش هم به صورت ساعتگرد هست، پس میذارم به اضافه با 2.6 ضرب در طول تیر هم جمع این سه تا می شود 4.8. پس ضرب در 4.8 مساویه با 0. خب میتونیم از این رابطه مقدار عکس العمل m رو هم حساب کنیم. میشه 2.8 ضرب در 2.6 ضرب در 4.8 از سمت راست دارم حساب میکنم. منهای 15 به اضافه 4.9 ضرب در 2 و منهای 1.4 ضرب در 1.2 میشه 5.6 که خب
اگر بره اون طرف تساوی میشه منهای 5.6 کیلو نیوتن متر. وقتی منها در اومده معنیش اینه که جهت گشت داور رو ما اشتباه فرض کردیم، پس عملا مقدار M میشود 5.6 به صورت کانتر کلاکوایز یا پاد ساعت گرد. این هم عکس العمل M تکیهگاه.